دوستان عزیز، چند وقت ما نبودیم، الان دوباره برگشتیم سر پروژه. شاید بپرسین که چرا ما یه سری مشکلات داشتیم، واقعا نتونستیم بیایم، چون که اصل کار ما همون ملخ‌ها بود، قطعه چیزی نداشتیم واسه نصب. گفتیم اگه بخوایم تولید محتوا یا چیزی بکنیم این یه ذره زده میشه دوستان. ما گفتیم فعلا بذاریم فقط تمرکزمون رو کامل بذاریم رو ملخ‌ها هم که کاراش رو انجام دادیم ریختگری تقریبا یک هفته علافمون کرد تا حالا کاراش انجام نشده و دیگه گفتیم بیایم مراحل پایانی کار یا همون تراز لیزری رو انجام بدیم. خب بعد از تراز عمودی و افقی یه تست لرزش هم داریم که مال قسمت عقبه که قبلا کامل دیدین همه. میخوام بستنی که آقا بروز ما داد ببینیم حلال یا نه. و چه تست لرزش آقا بروز قراره چیکار کنه؟ من بهش گفتم، حالا اکثر مخاطبا گفتن که آقا لرزش نداشت، من قبولم نیست. میگم اینو باید حالا میگه تراز لیزری هم انجام بدم که دیگه هیچ لرزش نداشته باشه. گفتم باشه اوکی. و اینو گفتم باید حتما یه لیوان پر آب بذاره اونجا که بعد اون موقع نظر مخاطبا رو ببینیم. لیوان شیشه هم اگه شکست دوستان با خودش قرار بخره. باش نه دیگه، اگه این آقا میگه که آقا لرزش پول نداشت، بستنی هم ازت میگیره. شما هلیکوپترهای بزرگی هم اگه نگاه کنی اون لرزش داره. حالا کاری نداره. ببین یک مرحله یا یک قسمت از مهم ما بعد از چیز، یعنی قبل از اینکه بخوایم ملخ‌ها رو ببندیم، همون تراز که معمارای عمودی و افقی و کاراش انجام میدیم. حالا در کنارش ما میریم نظر استاد محمود هم ببینیم واقعا چی میشه. خب دوستان ببخشید یه لحظه قبل از اینکه بریم سراغ کار، خیلیاتون عجله میکنیم میگیم آقا کی به پرواز میرسین. دوستان ما قبلا گفتیم این قبل از پرواز با تمام کارهای چک بشه، از لحاظ لرزش، نمیدونم پیچ، تنش، چون خیلی خطرناکه. هر لحظه اون ملخی که قطع بشه یا کنده بشه از شاید اصلا سر را قطع کنه بره. سر چیو؟ سر اون چی میخواد تست کنه؟ چی میخواد تستش کنه؟ محمود دیگه همینه. ماشین نیست واقعا که ما بخوایم اگه بگیم ترمز نگیره بزنیمش تو در دیواری وایسه. واقعا این باید از همه لحاظ تموم باشه. من خیلی از شما عجله دارم بیشتر که این به پرواز برسه. پس نمیخوام وقتتون رو بگیرم، بزن بریم برای کاراش. اگه روشن بشه. خب روشن شد. این هم تراز لیزری ما. یکی از بخش‌های مهم و حساس این هلیکوپتر اینی که معمارهای عمودی و افقی و البته ملخ عقبا بندازیم توی یه خط. این خیلی تاثیر داره، هم تو لرزش، همین که برای ملخ‌های اصلی بتونیم اینا تراز بشه که به مشکلی بر نخوریم. پس با ما همراه باشید تا کاراش انجام بدیم. اولین تست لیزری ما اینه دوستان. ترازمون باید از این شافت اصلی تا محور عقب که بره برای اون ملخ دوم، یعنی همه باید 90 درجه توی خط باشه. حالا چون زیاد هم باید گرفته بشه، چون اگه نباشه احتمال روشن شدن لرزش زیاد پیدا کنید، کوپلینگا از بین بره، یعنی
تمام بشکنه. این قسمت هم که دوستان اینو اول بهتون بگم، این من قبلا بربره دو تیکه قرار دادم. بربره دو تیکه این قسمت که قرار میگرفت موقع کار کردن یه لرزش پیدا میکرد، این کنس در میرفت چم زیاد دیگه. اومدیم از این بربره ثابت میخوایم استفاده کنیم چون تو قسمت های بعدی بعد مراحل ساختون آلومینیوم و نصفش براتون حتما میذاریم. الان این خارج از کار بود ولی گفتم بگم که بعد کسی موقع نگید چیه یا برای چی این قسمت بالا قرار میگیره. خب آب روز نصبش کن ترازتون رو. خب باید یکم بیاد، یکم دیگه باید بیاد پایین. میکنم اون قسمت عقبشو باید اون لوله رو بذاریم زیرش یکم بیاد بالا. لوله کجاست؟ بیا. یه لحظه صبر کن. برو بالا. یکم دیگه. یکم دیگه. یختی دیگه دادم. برو. آخرشه. میخوای بیاری بذاری وسط اینجا. درش بیا. نه درش بیا. برو. عالی. باش. تو باید اینه تراز کنی نه ببین اینجا وقت تراز باشه این دیگه باید باش تراز دیگه وزنه زیرش نیست که بخواد بالا پایینش. کجا باید تراز باشه؟ این قسمت این پولی با این که تراز باشه که الان بازم تراز نیست. یه ذره میخواد در حد میلی. بیارمش بالا؟ بیار بالا. عالیه. قبلا ترازکار کردی شما؟ آقا بهروز قبلا بنا بوده دوستان. تراز اینا. اینو شروع کنیم؟ خب این الان ما این قسمت خب این وقتی تراز باشه یعنی باید یه ذره این لوله بوم باید بیاد پایین. خب دوستان ببینید ما برای تراز اومدیم اول چیکار کردیم. با طبق نظریه دوست محمود ما اومدیم اول از همه این پودی رو تراز کردیم، تقریبا این تراز شد. بعد کل کار رو یعنی ادامه کار رو مثل این محور رو در مبنای اون تراز میکنیم. الان این کاری که ما کردیم نیاز داره که بوم عقب یک کمی باید بیاد پایین تر چون که تراز نیست، خیلی بالاست، یعنی توی خط نیست. بعد از اون که اینو تراز کردیم ما میریم سمت محور اصلیمون، همون که ملخ‌های اصلی بهش وصل میشه. دوستان همه شما و اکثرا مخاطبانی که ما رو دنبال میکنن نظرشون اینه که میگن که آقا چرا پرواز نمیکنه، چرا زودتر کاراشو انجام نمیدیم. یه سری چیزا واقعا دست ما نیست که خودمون بخوایم کاراشو انجام بدیم. الان یه ریختگیری ما داریم، الان یه هفته در روز داره واقعا علاقمون کرده، وگرنه ما باید توی این هفته ملخاشو کاراشو انجام میدادیم و واقعا برای ما هم سخته. ما هم مثل شما واقعا دوست داریم هر چه زودتر تمام بشه این پروژه و بریم سراغ پروژه‌های بعدی، چون که هر پروژه‌ای بخواد زیاد بمونه سخت‌تره. بعد این بحثش هم باز فرق میکنه. این آخه یه پروژه که زمینی نیست، هواییه، بعد باید کلی حساب کتاب باید بشه،
دیگه آزمون خطاهاشو باید برطرف کنیم تا به نتیجه اصلی برسیم. خب چیکار بازش کردی؟ تو خود چیز شاهد بودی خیلی ها که کارشون هست مثلا خلبانن یا تو کارهای هوایی دارن کار میکنن میگه کار سختی یا واقعا استار زدی میگن کاش یه هواپیما بود چون هواپیما راحته واقعا هلیکوپتر یه چیز بسیار سخته. البته اینو دام می‌خواستیم این پروژه رو تمومش کنیم. اگه این بود بله این زودتر تموم می‌شد. ولی هلیکوپتر یه مسئله واقعا پیچیده خیلی پیچیده است که داریم با کمترین امکانات و ببین ما یه مشکلی هم که داریم اینه که کلا داریم وقتمون رو میذاریم کل وقتمون رو میذاریم که این پروژه تموم بشه. اینجا ترازه خب یکم بگیر بالا تا من نشون بده چرا تراز نیست. نه خب برو آروم بیا پایین آروم بیا خب بلش خب ولی باید هم من یه مسئله دیگه هم هست. ما احساس کن دو ملخ را قطره باید یه متریم از زیرو تا دسته بیشم نمیتون برجام بیا متر بگیر ما این قسمت دوش رو باید هم متر ببینیم چز نباشه اینا هر جا گرفتید بعد باید دقیقا اینجا 2.60 بروزم ور بگیر گرفتی؟ همین هم 2.60 بروزم بله تراز چه تراز هم اوکی بله خب دوستان ما فکر می‌کردیم که این بوم عقب یه ذره پیچیده است، البته یه ذره پیچیدگی هم داشت. اینو درستش کردیم، الان همش توی یه راستا، تراز دستیش هم الان اوکیه و تراز دستی مقدمه برای اینکه بریم رو تراز لیزری و این کار حساس‌تره و دقیق‌تره. آقا برو بله. چطوره ترازش این چیزش؟ ببین به خاطر نوری که داره مشخص نیست. الان برقا رو خاموش کردیم تا اینا دوست معمولی ذره تنظیمش بکنه بعد بریم رو کار ببینیم چی میشه. خب بیام بالاتر بیهنگ سر بندی اون بالا بیا بالا مشخصه؟ بله باته نمیم های بغضا خوبه؟ خب ببینید بچه ها اینجا رو میخوایی کم نه بیام بالاتر تو دیدم همینجا خوب نه همون قسمت که رفتید بهتر ها آره نه اینجا رو داشته باشیم اینجا رو داشته باشیم این نقطه کار میشه اینجا ما گذاشتیمش دقیقاً وسط گیری بوکس اینجا رو نشون بده. بله خب بعد این خوبه که 4 زاویه داره یه دونه آوردیم برای این ملخ اصلیمون یه دونش هم آوردیم برای محوری که میره سمت ملخ عقب. اینجا باید زاویهش دقیقاً 90 درجه دقیق در بیاد یه وقت افتاده تر نباشه چون اگه افتاده باشه خب خودش خود به خود حالت میگیره و تو اتاق تو کابین ما اون خلبان اذیت میکنه. بیا اینجا
اسمعوا چی شد؟ اینجا مشخصه. ببین این مرکز ملخ ماست. حالا این باید دقیقاً وسط این ملخ باید بره بیا تا وسط این گیر بریز که حالا ما متر میذاریم هر جایش که کم یا زیاد بود اینو کم و زیادش رو میگیریم. پس تراز و میزانیش درسته. آره یه جورایی درسته ولی میلیمتریه دیگه. ببین حالا اینجا رو داشته باش. ببین فرض کن مثلا یه ذره این ملخ اینجوری باشه نمیشه دیگه درسته؟ باید ما نمیذاریم اینجا. بعد این دقیقاً الان وسط شافتمونه با تا اون بالاش ببینی اومده اینور، پس این نیاز داره که این شهر بیاد این ورتر. در یه جورایی اینجوری وایسه که هم پایین هم بالا این وسط قرار میگیره. گردنده موقع خود واشر گذاری بشه این دقیق در میاد. بله یه سری پیچ واشر رو الان ما اینو مشکل داریم. چون اینا ما بربرنگ هنوز نبستیم. بربرنگ ثابتش وقتی بسته باشه خود به خود اصلا دقیق تنظیم میشه. این قسمت ما واشر بندی کنیم واشر بذاریم قشنگ این طرف اگه توجه کنیم من اینجا واشر گذاشتم. یا واشر گذاشتم این ذره رفت بالاتر. الان مشکل ما اینجاست، یه مشکل داریم. این باید کامل بشه یعنی آره. تا آره زیاد نیستم در حد حساب یه واشر 4 میل که ما بذاریم قشنگ تنظیم میشه. خب پس این بعدها با همون واشر رو تشکیل واشر بنده آره اوکی میشه ولی خب دیگه الان دیگه همه چیزش اوکی. خب بریم سراغ لرزش. میخوای قبلش این چراغا رو روشن کنیم؟ آقا بریم سراغ رو اگر روشن کنی. یه کار کن. اصلا تو برس راه نرو کاملش نگیم. نه اون یکی باش. ببین این خط قرمز ببین این وسط کار میاد. بیا اینجا رو نشون بده. خودم بیا دقیقا همه چیزش اوکی آماده تا پایان کارمون که میشه اینجا مشخصه؟ بله این اوکیه فقط اون متعلقاتش شافت اصلیمونه که اینم دیگه شافت هم بعداً که این بربرنگ اوکی کردیم بعد دیگه باز سراغ بزنم و اینو یه 5 میلی تنظیم بشه. بزنیم همه این کارها باید بشه انجام بشه به صورت صحیح تا برسیم سمت ملخ که مرحله پایانی کار ماست. خب کاراش انجام دادیم رسیده به اون نقطه حساسی که اوس محمود گفته من لرزش ندارم و شما مخاطبینی که همتون رای دادین به اوس محمود و بستنیش هم ما گرفتیم. میخوایم آب بذاریم داخل این دنبال اینه که اون بستنی ها پوچ زنده کنه. با خیلی زیاد نه خب خیلی زیاد نه با کمتر باشه. آقا یه ذره بده خودش بخوره. بیا البته ما داریم شوخی میکنیم میخوایم کار خودمون محکم بشه. خواهیم بریم رو دور بالا ببینیم چقدر. خب اینی شما از موقع روشن شدن میذارین یا موقعی که نه بعد که چون که موتور چند وقت روشن نکردیم سرد لرزش رو داره طبیعیه. البته این لرزش به نظر طبیعیه داشته باشه مشکل نداره. نمیخوایم زیاد و بیش از حد باشه. خواهیم ما خوب اسم محمود باشه. موتور سر قانونا ما موتور رو باید بذاریم 2 دقیقه 3 دقیقه گرم بشه. میخواد لیوان آب بذار همینجوری که بازم لرزش داره. لیوان آب بذار. برو.
روز تموم